اگه برات مهمه که چطور بتونی به آرامش کامل برسی، مارک منسون در کتاب هنر ظریف بیخیالی به ما یاد میده که چطور با رها کردن چیزهای بی‌ارزش میتونیم به آرامش کامل برسیم. اگه میخوای بدونی چطوری، با من همراه باش، منو دنبال کن تا بهت بگم چطوری میتونی در عین سادگی زندگی زیبایی داشته باشی. به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل دوم. خوشبختی یک مشکله. حدود 2500 سال پیش در دامنه‌های هیمالیا، همون جایی که امروز به اسم نپال میشناسیم، پادشاهی در یک قصر بزرگ زندگی میکرد که قرار بود به زودی صاحب پسری بشه. پادشاه برای این پسر ایده خفنی داشت، کاری کنه که زندگی این پسر بی‌نقص باشه. این پسر حتی یک لحظه رنج نکشه، هر نیازی، هر خواسته‌ای در لحظه رفع و رجوع بشه. پادشاه دیوارهای بلندی دور تا دور قصر کشید و اجازه نداد که شاهزاده از دنیای بیرون خبردار بشه. پسرک رو در پر قو و با غذاهای خوشمزه و هدیه‌های فراوان بزرگ کرد. اطراف شاهزاده پر بود از خدمتکارهایی که هر نیاز لحظه‌ای او رو رتق و فتق می کردن. و همونطور که برنامه ریزی شده بود، پسر بچه قصه ما بی اطلاع از بیرحمی‌های معمول وجود انسان بزرگ شد. همه دوران کودکی شاهزاده به همین منوال گذشت، ولی با وجود این همه فراوانی و زندگی لوکس، شاهزاده به یک جوان آزرده خاطر تبدیل شد. خیلی زود هر تجربه‌ای توخالی و بی‌ارزش شد. مشکل اینجا بود که پدرش هرچی بهش میداد هیچ وقت کافی نبود و براش بی‌معنا بود. در نتیجه یک شب دیر وقت دزدکی از قصر بیرون رفت تا ببینه پشت اون دیوارها چه خبره. یک خدمتکار داشت که شاهزاده رو توی روستا چرخوند و از چیزی که دید کرک و پرش ریخت. برای اولین بار در زندگی رنج بشر رو دید. آدمهای مریض رو دید، آدمهای پیر، آدمهای بی خانمان، آدم‌های دردمند و حتی آدم‌های در حال مرگ. شاهزاده به قصر برگشت و یه جورایی دچار یک بحران شد. حالا که نمیدونست چجوری چیزی رو که دیده هضم کنه، در مورد هر چیزی حساس شده بود و خیلی غر می‌زد و مثل همه جوانهای همسن و سال خودش شروع کرد به سرزنش کردن پدرش برای همه کارهایی که براش کرده بود. شاهزاده فکر میکرد که همش تقصیر ثروت بوده که اون رو اینجوری بدبخت کرده و زندگی رو اینجوری براش بی‌معنا کرده. تصمیم گرفت بزنه بیرون. ولی شاهزاده بیشتر از اونی که فکرشو میکرد شبیه پدرش بود. اون هم ایده های خفنی داشت. قضیه براش فقط فرار کردن از قصر نبود، بلکه میخواست کلاً از زندگی سلطنتی خداحافظی کنه، از خانواده و از همه دارایی‌هاش. میرفت که توی خیابان‌ها زندگی کنه، توی کثافت بخوابه مثل یک حیوان و تا سرحد مرگ گشنگی بکشه، خودش رو شکنجه بده و تا آخر عمر برای تهمونده غذای مردم گدایی کنه. شب بعد شاهزاده مخفیانه از قصر رفت بیرون و این بار رفت که دیگه بر نگرده. سالها مثل یک ولگرد گدا زندگی کرد، مثل یک عضو رها شده و فراموش شده از جامعه و همون جوری که برنامه‌شو ریخته بود خیلی رنج کشید. رنج بیماری، گرسنگی، درد، تنهایی و تباهی.
تا لبه مرگ پیش رفت و روزهای زیادی رو فقط با خوردن یک بادوم سر کرد. چند سال به همین منوال گذشت و چند سال دیگر هم و بعد هیچ اتفاقی نیفتاد. شاهزاده متوجه شد که این زندگی پر از رنج اونی نبود که فکرشو میکرد و اون بصیرتی که میخواست رو براش به ارمغان نیاورد. رمز و راز عمیق تری از جهان رو نشونش نداد و مقصود غایی زندگی رو فاش نکرد. در واقع شاهزاده به نتیجه‌ای رسید که هممون یه جورایی همیشه میدونستیم که رنج چیز بی‌ارزشیه و لزوماً اونقدرها هم معنادار نیست، درست مثل ثروت. اگر رنج کشیدن مقصودی نداشته باشه ارزشی هم نداره و خیلی زود به این نتیجه رسید که ایدهش درست مثل ایده پدرش خیلی تخمی بوده و شاید باید بره سراغ یه چیز دیگه. حالا که شاهزاده خیلی گیج و سردرگم شده بود، خودش رو تکوند، بلند شد و رفت یک درخت بزرگ رو کنار رودخونه پیدا کرد. تصمیم گرفت تا وقتی که به ایده خفن دیگه‌ای نرسیده همونجا زیر اون درخت بشینه و جم نخوره. تا اینجا اگه با من اومدی حتما لایک کن، کامنت بذار میخوای چه کتابی واسط خونده بشه با صدای من و این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار. اونجور که افسانه ها میگن شاهزاده سردرگم به مدت 49 شبانه روز زیر اون درخت نشست. کاری به این ندارم که آیا اصلا از لحاظ بیولوژیکی ممکنه یک نفر 49 روز توی یک نقطه بشینه و تکون نخوره، ولی خب میگن که در این مدت شاهزاده به بصیرت‌های عمیقی رسید. یکی از این بصیرت‌ها این بود: زندگی به خودی خود یه جور رنج کشیدنه. ثروتمند به خاطر ثروتش رنج میکشه، فقیر به خاطر فقرش. آدم‌های بی خانواده رنج میکشن چون خانواده‌ای ندارن و آدم‌های خانواده دار به خاطر خانواده هاشون در رنج هستن. آدم‌هایی که پیگیر امیال دنیوی هستن به خاطر امیال دنیویشون رنج میکشن و آدم‌هایی که روزه امیال دنیوی میگیرن به خاطر روزشون رنج میکشن. این به این معنی نیست که همه رنج‌ها برابر هستند. قطعاً بعضی رنج‌ها از بقیه دردناکترن، ولی همه ما بیچون و چرا باید رنج بکشیم. سالها بعد شاهزاده فلسفه خودش رو ساخت و اون رو با مردم در میون گذاشت که اولین و اصلی ترین رکن فلسفهش این بود: درد و شکست اجتناب ناپذیرند و ما باید از مقاومت در برابرشون دست برداریم. بعدها شاهزاده به بودا شهرت پیدا کرد و اگر تا حالا اسمش رو نشنیدین لازمه بهتون بگم که آدم خفنی بوده. یک پیشفرض هست که بنیان بسیاری از فرضیات و اعتقادات ماست. این پیشفرض که شادکامی الگوریتمیه، یعنی میشه براش تلاش کرد و بهش رسید، مثل قبول شدن در دانشگاه تهران یا حل کردن یک پازل پیچیده. اگر به X برسیم اون وقت خوشبخت میشیم. اگر قیافم شبیه به Y بشه به شادکامی میرسم. اگر با آدمی مثل Z دوست بشم اون وقت دیگه واقعا خوشبخت میشم. ولی این پیشفرض خود مشکله. شادکامی یک معادله قابل حل نیست. نارضایتی و ناراحتی بخش‌های جدایی ناپذیر از طبیعت انسان هستند و همونطور که در ادامه مشاهده خواهیم کرد عناصر ضروری برای ایجاد شادکامی پایدار هستند. بودا این قضیه رو از یک چشمانداز خداشناسانه و فلسفی تشریح کرد، ولی من همین قضیه رو در این فصل از یک چشمانداز بیولوژیکی و از طریق پانداها توضیح میدم. دوستان عزیزم، یه پیشنهاد واسهتون دارم.
کسایی که اینجا با من همراهن، صدای منو میشنون، اگر راهتو گم کردی و نمیدونی از کجا و چطوری باید شروع کنی، توی این کانال کتاب اثر مرکب با صدای من هست. بهت توصیه میکنم اون رو گوش بدی، نه یک بار، چندین بار، تا بتونی اون چیزی که از زندگی میخوای رو تجربه کنی. ماجراهای ناخوشایند پاندای سرخوردگی. اگر میتونستیم یک ابرقهرمان اختراع کنیم، یکی رو میساختیم به اسم پاندای سرخوردگی. این پاندا یک ماسک خز روی چشماش میزنه و یک تیشرت میپوشه که برای شکم گندش زیادی تنگ بود. یک حرف تی روش نوشته شده بود. ابرقدرت این ابرقهرمان این بود که به آدم‌ها حقیقت‌های تلخی رو در مورد خودشون بگه که لازمه بشنون ولی نمیخوان بپذیرن. این پاندا خونه به خونه مثل یک فروشنده دوره‌گرد زنگ در آدم‌ها رو میزنه و چیزهایی رو بهشون میگه مثل آره این که پول زیادی در میاری حس خوبی بهت میده، ولی باعث نمیشه بچه‌هات دوست داشته باشن. یا اگه داری از خودت میپرسی که آیا به همسرت اعتماد داری یا نه، خب احتمالاً نداری. یا چیزی که اسمش رو گذاشتی دوستی چیزی نیست جز تلاش همیشگی تو برای این که توجه آدم ها رو به خودت جلب کنی. بعدش به صاحبخونه روز بخیر میگه و قدم زنان میره سمت خونه بعدی. خیلی عالی میشه و مریض و ناراحت کننده و سرحال کننده و ضروری. به هر حال خفن‌ترین حقایق در زندگی معمولاً اونهاییه که شنیدنش ناخوشایند ترینه. پاندای سرخوردگی همون قهرمانیه که هیچ کدوم از ما نمیخوایمش، ولی هممون بهش نیاز داریم. مثل سبزیجات میمونه برای رژیم غذایی ذهنمون. با وجود اینکه حس بدی بهمون میده، ولی زندگیمون رو بهتر میکنه. با در هم شکستنمون ما رو قوی تر میکنه و با نشون دادن تاریکی بهمون آینده رو روشن‌تر میکنه. گوش دادن بهش مثل تماشا کردن فیلمی میمونه که توش قهرمان داستان میمیره. با وجود اینکه حالتون بد میشه، ولی خیلی بیشتر دوستشون دارید، چون واقعی تره. پس مادامی که اینجاییم اجازه بدین من ماسک پاندای سرخوردگی رو بزنم و حقیقت تلخ دیگه ای رو بپاشم توی صورتتون. ما به یک دلیل ساده رنج میکشیم. رنج کشیدن از لحاظ بیولوژیکی مفیده. رنج مأمور طبیعته و برای اینکه در وجود ما کرم تغییر بندازه، ما جوری تکامل پیدا کردیم که همیشه مقداری نارضایتی و عدم امنیت داشته باشیم، چون آدم‌های ناراضی و متزلزل هستند که در جهت نوآوری و بقا بیشتر کارها رو انجام میدن. سیستم ما یه جوریه در مورد چیزهایی که داریم ناراضی هستیم و فقط با چیزهایی که نداریم راضی میشیم. این نارضایتی همیشه گونه بشر رو سر پا و رو به جلو نگه داشته. کاری کرده همش در حال جنگ، ساخت و ساز و فتح باشیم. در نتیجه خیر، درد و بدبختی ما باگ تکامل بشر نیست، بلکه از ویژگی هاشه. درد به هر شکل ممکن تأثیرگذارترین ابزار بدن ما برای دعوت به عمل کردنه. برخورد انگشت کوچک پا رو با پایه میز در نظر بگیرید. اگر شما هم مثل من باشید، وقتی این اتفاق بیفته اونقدر به زمین و زمان فوش میدین که پاپ فرانسیس به گریه بیفته. احتمالاً کلی همون شی زبون بسته رو به خاطر دردتون سرزنش میکنید. میز احمق. یا احتمالاً کل فلسفه چیدمان خونه رو به خاطر پاهای چلفتی خودتون زیر سوال میبرید.
آخه کدوم آدم سالمی میز رو اونجا میذاره واقعا؟ ولی من مخالفم. اون درد وحشتناک، انگشت کوچک ضربه دیده، همون که من و شما و پاپ ازش متنفریم، دلیلی برای وجودش هست. درد جسمانی محصول سیستم عصبی ماست، یک مکانیزم بازخورد که تناسبات جسمانی خودمون رو بهمون بشناسونه، اینکه کجا میتونیم بریم و کجا نمیتونیم، چی رو میتونیم لمس کنیم و چی رو نمیتونیم. وقتی که از این حدود فراتر میریم، سیستم عصبیمون ما رو مجازات میکنه تا اطمینان حاصل کنه که بهش توجه میکنیم. دیگه هرگز اون کار رو تکرار نمی کنیم و این درد همونقدر که ازش نفرت داریم همونقدر هم مفیده. درد چیزیه که بهمون یاد میده که به چی توجه کنیم. وقتی جوان و سر به هوا هستیم، چیزی که برامون خوبه و چیزی که برامون بده رو نشونمون میده. بهمون کمک میکنه محدودیت ها و کاستی های خودمون رو بشناسیم و مراعاتشون کنیم. بهمون یاد میده که دور و بر بخاری داغ چلم بازی در نیاریم و میل بافتنی رو توی پریز فرو نکنیم. بنابراین اجتناب از درد و جستجوی شادکامی همیشه چیز خوبی نیست، چون که درد گاهی میتونه برای سلامت و رفاه ما اهمیتی حیاتی داشته باشه. ولی درد همیشه جسمانی نیست. اگر پای سریال های صدا و سیمای ایران بشینید، متوجه میشید که آدمی میتونه درد شدید روانی هم تجربه کنه. در واقع تحقیقات نشون داده که مغزمون خیلی هم تفاوت بین درد جسمانی و درد روانی رو تشخیص نمیده. در نتیجه وقتی به هم میگن خیانت دوست دخترم بهم مثل این بود که یک قندیل تیز یخی رو فرو کردن توی قلبم، خب آخر چون اینقدر درد داشت که واقعا انگار یک قندیل تیز یخی رو فرو کرده بودن وسط قلبم. مثل درد جسمانی، درد روانی هم نشونه اینه که یه چیزی از تعادل خارج شده و حد و مرزی شکسته شده و مثل درد جسمانی، درد روانی هم لزوماً بد یا ناخوشایند نیست. در بعضی موارد تجربه درد عاطفی یا درد روانی میتونه سالم یا لازم باشه، همونطور که کوبیدن انگشت کوچیک به پایه میز بهمون یاد میده که کمتر به در و دیوار بخوریم. درد عاطفی پس زده شدن یا شکست بهمون یاد میده که چجوری در آینده اون اشتباهات رو تکرار نکنیم. و اگر جامعه همش از ناملایمات اجتناب ناپذیر روزگار تفره بره و ازش بدگویی کنه، خیلی خطرناکه. ما از دوزهای سالمی از درد و فوایدش محروم میشیم. اتفاقی که ما رو از واقعیت دنیای اطراف دور میکنه شاید فکر دنیایی بدون درد و مشکل، دنیایی با شادکامی همیشگی و همدلی ابدی باعث بشه آب دهنمون جاری بشه. ولی این پایین روی کره زمین مشکلات هیچ وقت متوقف نمیشن. جدی میگم، مشکلات هیچ وقت تموم نمیشن. پاندای سرخوردگی همین الان پیشم بود. با هم مارگاریتا خوردیم و همه چی رو به هم گفت که مشکلات هیچ وقت گورشون رو گم نمی کنن، فقط بهتر میشن. وارون بافت مشکلات مالی داشت. اون عملی خیابون شوش هم مشکلات مالی داشت. تفاوتشون اینجا بود که بافت مشکلات مالی بهتری از اون بی خانمان داشت. همه زندگی اینجوریه. پاندا به هم گفت مارک، زندگی یک سریال بی پایان از مشکلاته. یک جرعه از نوشیدنش خورد و چتر کوچیک صورتی رو سر جاش تنظیم کرد. راهکار یک مشکل صرفاً به خلق یکی دیگه منجر میشه. چند لحظه سپری شد و من یهو به این فکر کردم که این پاندای سخنگو از کجا پیدا شده
و کی این مارگاریت ها رو درست کرده؟ پاندا گفت به یک زندگی بدون مشکلات امیدوار نباش. همچین چیزی نداریم. عوضش به یک زندگی پر از مشکلات خوب امید داشته باش. همین که جملش رو تموم کرد، لیوانش رو گذاشت روی میز. کلاه پهن مکزیکیش رو میزان کرد و در افق ناپدید شد. شادکامی از حل مشکلات میاد. مشکلات زندگی همیشگی هستند. وقتی مشکل سلامتیت رو با عضویت در یک باشگاه حل میکنی، مشکلات جدی به وجود میاری. مثلا مجبوری هر روز صبح زود بیدار شی تا سر وقت به باشگاه برسی. نیم ساعت مثل یک معتاد شیشه‌ای عرق بریزی و بعد دوش بگیری و لباس عوض کنی که بوی گندت کل شرکت رو بر نداره. وقتی مشکل به اندازه کافی وقت نگذروندن با پارتنرت رو اینجوری حل میکنی که چهارشنبه شبها رو شب دیت نامگذاری کنید. مشکلات جدید به وجود میارید. مثلا هر چهارشنبه باید یک برنامه‌ای بریزید که جفتتون ازش متنفر نباشید. هر بار پول خوبی رو برای یک شام درست حسابی کنار بذارید. هورمون‌ها، شور هیجان و برق‌هایی که فکر می‌کنید از چشم‌هاتون رخت بربسته رو از نو بازیابی کنید و بر سختی‌های سکس داشتن در یک وان پر از حباب و کف فائق بشید. مشکلات تمومی ندارن، فقط معاوضه میشن یا ارتقا پیدا میکنن. شادکامی از حل مشکلات میاد. اینجا کلمه کلیدی حل کردنه. اگر از مشکلات تفره بری یا حس کنی که مشکلی نداری، خودتو بدبخت کردی. اگه فکر میکنی مشکلاتی داری که نمیتونی حل کنی، باز هم به همون میزان خودتو بدبخت کردی. فوت کوزه‌گری در حل کردن مشکلات، نه در نداشتن مشکلات. مطمئنم که آخر این فصل به چیزای بهتری دست پیدا می‌کنی که تا الان نمی‌دونستی. پس با من همراه باش تا بتونی چیزای بیشتری یاد بگیری که خودت برای مشکلاتت راه حل باشی. برای شادکام بودن باید چیزی برای حل کردن داشته باشیم. در نتیجه شادکامی از جنس عمله، یک جور فعالیته، نه چیزی که خیلی منفعلانه به شما اعطا بشه یا بصیرتی که به طرزی جادویی در یک مقاله هافینگتون پست کشفش کنی یا از یک معلم یا مرشد بشنوی، یا چیزی نیست که وقتی بالاخره به اندازه کافی پول در آوردی که خونت رو بزرگتر کنی بر تو نازل بشه. چیزی نیست که در یک مکان، در یک ایده، یک شغل یا حتی یک کتاب منتظرش نشسته باشه. شادکامی یک کار در حال انجام همیشگیه، چون حل کردن مشکلات یک کار در حال انجام همیشگیه. راهکارهای مشکلات امروز بیانهای مشکلات فردا رو پای ریزی میکنن. شادکامی واقعی تنها زمانی اتفاق میفته که مشکلاتی که دوست داری باهاشون سر و کله بزنی رو پیدا کنی. بعضی وقتها این مشکلات خیلی ساده هستند. غذای خوب خوردن، مسافرت به یک سری جاهای جدید، برنده شدن در یک بازی کامپیوتری جدید که خریدی. بقیه وقتها مشکلات پیچیده تر و انتزاعی تر هستند. درست کردن رابطت با مادرت، پیدا کردن یک مسیر شغلی که حس خوبی بهت میده، ایجاد یک دایره دوستی بهتر. اینجا میخوام یکی از تجربه های خودم رو باهاتون به اشتراک بذارم. مثلا کسی دوست نداره ساعت 5 صبح از خواب بیدار شه. دوست داره بیشتر بخوابه، بیشتر استراحت کنه. دوست داره خوراکی های خوشمزه و الکل بنوشه. ولی اگر تو در ساعت 5 صبح اینو به خودت بقبولونی که اون واسه تو خوبه، لذت میبری
و من الان دارم این کار رو انجام میدم و واقعا از این کار لذت میبرم، پس برای من دیگه یه مشکل نیست. حتی اگر از دید یه نفر دیگه یه مشکل باشه، ولی این مشکل برای من واقعا لذت بخشه. پس بیایم مشکلاتمون رو به لذتی که میخوایم تبدیل کنیم. مشکلاتت هرچی که باشن مفهوم یکیه. مشکلات رو حل کن، شادکام باش. متاسفانه از دیدگاه آدم‌های زیادی زندگی اونقدرها هم ساده نیست. دلیلش هم اینه که اونها به حداقل یکی از این دو روش میرینن به همه چی. 1. انکار. بعضی از مردم در درجه اول انکار میکنن که مشکلی دارن و چون دارن واقعیت رو انکار میکنن باید مدام خودشون رو در توهم نگه دارن و حواسشون رو از واقعیت پرت کنن. این روش ممکنه در کوتاه مدت حالشون رو خوب کنه، ولی در نهایت به یک زندگی پر از تزلزل مشکلات عصبی و سرکوب عاطفی منجر میشه. 2. ذهنیت قربانی. بعضی ها هم هستن که فکر میکنن برای حل مشکلاتشون کاری از دستشون بر نمیاد، در حالی که میاد. قربانی ها همش دنبال این هستن که دیگران یا شرایط بیرونی رو برای مشکلاتشون مقصر بدونن. این هم ممکنه در کوتاه مدت حالشون رو بهتر کنه، ولی به یک زندگی پر از خشم، درماندگی و ناامیدی منجر میشه. آدم ها مشکلاتشون رو انکار میکنن یا بقیه رو مقصر میدونن. چرا؟ خیلی ساده است. چون این کار راحته و حس خوبی به آدم میده، در حالی که حل کردن مشکلات سخته و اغلب حس بدی به آدم میده. پرت کردن تقصیرات و انکار مشکلات به ما سرخوشی دم دستی میده. یک جور راه فرار موقتی از مشکلات که حالمون رو بهتر میکنه. سرخوشی شکل‌های متنوعی داره. میتونه از دراگ‌هایی مثل الکل یا ماریجوانا بیاد، یا از حس حق به جانبی که بعد از مقصر کردن دیگران به همون دست میده، یا از هیجان انجام دادن ماجراجوهای پرخطر. سرخوشی‌ها روش‌های کم عمق و بی‌حاصلی هستن برای اینکه آدم زندگیش رو باهاشون بگذرونه. بیشتر کتاب‌ها و آموزگارهای خودیاری سعی می‌کنن سرخوشی‌ها رو بهتون غالب کنن به جای اینکه مشکلات واقعی رو حل کنن. بیشتر آموزگارهای خودیاری فرم‌های جدیدی از انکار رو بهتون یاد میدن و تمرین‌هایی رو براتون تجویز میکنن که در کوتاه مدت حس خوبی بهتون میده، ولی مشکل بنیادی رو نادیده میگیرین. یادت باشه هیچ آدم خوشحالی لازم نیست بره جلوی آینه وایسه و به خودش بگه که خوشحاله. سرخوشی ها یک جور اعتیاد هم به وجود میارن. هرچی بیشتر برای تفره رفتن از مشکلات بنیادیتون بهشون اتکا کنید، بیشتر میرینید سراغ و پیگیر میشید. در این وضعیت هر چیزی میتونه اعتیاد آور باشه، بسته به این که انگیزه استفادهش هرچی باشه. همه ما روش‌های خودمون رو داریم که درد ناشی از مشکلاتمون رو سر میکنیم و در دوزهای متعادلی این قضیه هیچ اشکالی نداره. ولی هرچه بیشتر تفره میریم و هرچه بیشتر سر میشیم، وقتی بالاخره با مشکلاتمون مواجه میشیم دردش بیشتر میشه. به احساسات زیادی بها داده شده. احساسات برای یک مقصود خاص تکامل پیدا کردن، کمکمون کنن اندکی بهتر زندگی و تولید مثل کنیم. همین مکانیزم های تولید بازخورد هستن که به همون بگن آیا چیزی برامون احتمالاً درست یا احتمالاً غلطه، نه کمتر و نه بیشتر. همونطور که درد ناشی از لمس کردن یک کتری داغ بهت یاد میده که دیگه با دست غیر مسلح بهش دست نزنی، درد تنهایی بهت یاد میده که دیگه کارهایی رو نکنی که باعث بشه اینقدر احساس تنهایی کنی. احساسات سیگنال های بیولوژیک هستند که برای هدایت شما در مسیر تغییرات
سودمند توسعه پیدا کردن. ببین، منظورم این نیست که بحران میان سالی که داری باهاش دست و پنجه نرم میکنی چیز خاصی نیست، یا این واقعیت که پدر معتادت وقتی 8 سالت بود دوچرخت رو دزدید و فروخت تا مواد بخره چیز ساده ایه. نه، بهت حق میدم که هنوز با این قضیه کنار نیومده باشی، ولی وقتی توش ریز بشیم میبینی اگر حس گوهی داری دلیلش اینه که مغزت داره بهت میگه مشکلی هست که بهش پرداخته نشده و هنوز حل نشده باقی مونده. در واقع احساسات منفی یه جور دعوت به عمله. وقتی احساسات منفی میان سراغت یعنی باید کاری بکنی. در طرف مقابل احساسات مثبت پاداش انجام دادن کارهای درسته. وقتی اینجور احساسات میان سراغت زندگی به نظر ساده میاد و کاری نمیشه کرد جز لذت بردن ازش. ولی خیلی زود مثل هر چیز دیگه‌ای در دنیا احساسات مثبت ناپدید میشن، چون مشکلات دیگه‌ای ظاهر میشن. احساسات بخشی از معادله زندگی هستند، ولی نه همه معادله. صرفاً چون چیزی حس خوبی میده دلیلش این نیست که خودش هم خوبه. چون چیزی حس بدی میده دلیلش این نیست که خودش هم بده. احساسات مثل تابلوهای راهنمایی و رانندگی هستند که سیستم عصبی بهمون پیشنهاد میده، ولی از جنس دستور نیست. در نتیجه نباید همیشه به احساساتمون اعتماد کنیم. در واقع معتقدم که باید توی خودمون عادت زیر سوال بردنشون رو ایجاد کنیم. خب، از آدم‌ها به دلایل شخصی، اجتماعی یا فرهنگی یاد گرفتن که احساساتشون رو سرکوب کنن، مخصوصاً احساسات منفی. متاسفانه انکار کردن احساسات منفی یعنی انکار کردن مکانیزم های بازخوردی که به ما کمک میکنن مشکلاتمون رو حل کنیم. در نتیجه بسیاری از این آدم هایی که احساساتشون رو سرکوب میکنن در طول زندگی با مشکلاتشون کلنجار میرن و اگه نتونن مشکلاتشون رو حل کنن نمیتونن شادکام باشن. یادتون باشه درد در خدمت یک مقصوده. تا اینجا اومدی منو لایک و سابسکرایب کن دوست من تا بتونی از یک زندگی خوب برخوردار بشی. ولی آدم هایی هم هستن که زیادی هویتشون رو با احساساتشون تعریف میکنن. هر چیزی تنها و تنها بر اساس حسهایی که بهشون دست میده توجیه میشه. زدم شیشه ماشین تو شکوندم، ولی باور کن خیلی عصبانی بودم، یا از کارم استعفا دادم و به آلاسکا نقل مکان کردم چون حس کردم کار درستیه. تصمیم گیری بر اساس شهود احساسی بدون درگیر کردن منطق همیشه نتایج تخماتیک به بار میاره. میدونی چه کسی همه زندگیش رو روی احساسات بنا میکنه؟ یک بچه 3 ساله و سگ‌ها. میدونی بچه های 3 ساله و سگ‌ها دیگه چه کارایی میکنن؟ روی قالی میرینن. پایبندی و سرمایه گذاری افراطی روی احساسات باعث شکست میشه، چون احساسات دوامی ندارن. به همین سادگی چیزی که امروز ما رو خوشحال میکنه فردا روز دیگه ما رو خوشحال نمیکنه، چون بیولوژی ما همیشه یک چیز دیگه میخواد. قفلی زدن روی شادکامی منجر میشه به جستجوی بی انتهای یک چیز دیگه، یک خونه دیگه، یک رابطه جدید، یک بچه دیگه، یک ترفیع دیگه تو اداره. و با وجود همه عرق‌هایی که میریزیم باز هم حسی خواهیم داشت که همون اول داشتیم، ناکافی. روانشناس‌ها گاهی به این مفهوم میگن تردمیل لذت جویی. این که ما همیشه داریم سخت تلاش میکنیم که وضعیت زندگیمون رو تغییر بدیم، ولی در واقع داریم در جا میزنیم و هیچ وقت حس اونقدر متفاوتی نداریم.
برای همینه که مشکلات ما تکرار شونده و اجتناب ناپذیر هستند. کسی که باهاش ازدواج میکنی همون کسیه که باهاش دعوا میکنی. خونه‌ای که میخری همونیه که باید لوله ها و کولرش رو تعمیر کنی. شغل رویایی که به دست میاری همونه که براش کلی استرس میکشی. هر چیزی که به دست میاد یک فداکاری اجتناب ناپذیر در بطن خودش داره. هر چیزی که حس خوبی بهمون میده ناگزیر حس بدی هم بهمون میده. چیزی که به دست میاریم چیزیه که از دست میدیم. چیزیه که تجربه مثبت ما رو میسازه، تجربه منفیمون رو تعریف میکنه. این یک قرصه که قورت دادنش خیلی سخته. ما خیلی با این ایده حال میکنیم که یک شکل از خوشبختی همیشگی هست که میشه بهش رسید. ما با این قضیه حال میکنیم که بتونیم همه رنج‌هامون رو تا ابد تسکین بدیم و خیلی با این طرز فکر حال میکنیم که بتونیم تا ابد احساس رضایت و خوشنودی کنیم، ولی نمیتونیم. پی کارت رو انتخاب کن. اگر ازت بپرسم از زندگی چی میخوای و تو جواب بدی که میخوام خوشبخت باشم و یک خانواده عالی و شغلی که دوست دارم رو داشته باشم، جوابت اونقدر متداول و قابل انتظاره که هیچ معنای خاصی نداره. همه خوششون میاد حال خوبی داشته باشن. همه دوست دارن یک زندگی بیخیال، شاد، آسون داشته باشن. عاشق بشن، سکس عالی و روابط فوق‌العاده داشته باشن. خوشتیپ باشن، پول خوب در بیارن، محبوب باشن و قابل احترام. ولی همه اینها رو میخوان. کی هست که نخواد؟ خواستنش کاری نداره. سوال جالبتر سوالیه که بیشتر مردم هیچ وقت بهش توجه نمی کنن. اینه: چه رنجی در زندگیت میخوای؟ برای چه چیزی میخوای به آب و آتیش بزنی؟ چون این سوال بهتر مشخص میکنه که زندگیت به کجا میخواد برسه و چه شکلی میشه. مثلا من همیشه میخواستم تو زندگیم یک راهنمای خوب برای انسانها باشم. همیشه از طریق خوندن کتاب‌های جور و جور اطلاعات خیلی جور و جوری جمع کردم تا بتونم تأثیرگذارترین آدم در اطرافم، برای آدم‌های اطرافم باشم. همیشه میخواستم آدم‌هایی که نمیدونن از کجا باید شروع کنن، چی کار میخوان بکنن، رسالتشون توی این دنیا چیه، به یه نقطه شروعی برسن و بتونن اون راه رو برن و به خوشبختی، خوشحالی برسن. پس رنج من اینه که بتونم تاثیرگذار باشم واسه آدم‌های اطرافم. برای مثال بیشتر آدم‌ها دوست دارن گوشه شرکت بشینن و کلی پول در بیارن، ولی هر کسی دلش نمیخواد هفته‌ای 60 ساعت کار کنه، هر روز 3 ساعت از خونه تا سر کار توی راه باشه، کاغذبازی‌های حال به هم زن و سلسله مراتب چندشاور سازمانی رو تحمل کنه و تا لحظه فرار از اون 4 دیواری جهنمی رنج بکشه. بیشتر آدم‌ها دوست دارن سکس عالی، روابط فوق‌العاده داشته باشن، ولی هر کسی دلش نمیخواد برای رسیدن به اونها 7 خوان مکالمه‌های سخت، سکوت‌های طولانی و دست پاچه کننده، احساسات جریحه دار شده و درام‌های عاطفی روانی رو طی کنه. در نتیجه سر جاشون میشینیم، بی حرکت روی کاناپه میشینن و سالهای سال با خودشون میگن چی میشد اگه، تا اینکه سوال چی میشد اگه تغییر شکل پیدا میکنه به دیگه چی، و همین جاست که همه چی به گا میره. و وقتی کار وکیل ها تموم میشه و صورت حساب مهریه میاد دم خونشون، با خودشون میگن برای چی آخه؟ خب اگه این اتفاقها ثمره این که 20 سال قبل استانداردها و انتظاراتشون رو آوردن پایین نیست، پس عواقب چیه؟
بله رفیق، چون خوشبختی و شادکامی به تقلا نیاز داره. شادکامی از درون مشکلات به بار میشینه. خوشنودی که همین جوری مثل گل نرگس یا رنگین کمون از زمین سبز نمیشه. رضایت واقعی و معنای پایدار از طریق انتخاب و مدیریت پیکارهای زندگیمون به دست میاد. چه در حال رنج کشیدن از اضطراب مزمن باشید یا از تنهایی، اختلال وسواس فکری یا رئیس نقطه چین سر کار، راهکارش در پذیرش و مدیریت فعالانه این تجربه های منفیه، نه در تفره رفتن ازشون، نه در نجات پیدا کردن از دستشون. اگر هیکل قشنگ میخوای بهش نمیرسی مگر اینکه به استقبال درد و فشاری بری که ساعتها زندگی در باشگاه روی بدن و ذهنت تحمل میکنه. بهش نمیرسی مگر اینکه عاشق محاسبه و تنظیم کالری غذایی بشی که میخوری و یا شاید هم میخوای کسب و کار خودت رو راه بندازی ولی کارآفرین موفقی نمیشی. اگر برای ریسک، عدم قطعیت، شکست‌های پی در پی، ساعت‌های کاری زیاد که ممکنه بی نتیجه بمونه، احترام خاصی قائل نشی. و اگر یک پارتنر، یک همدم میخوای، راه سختی در پیش داری. یک آدم عالی رو به خودت جذب نمی کنی مگر اینکه به استقبال تلاطم‌های عاطفی و پس زده شده هایی بری، تنش‌های سکشوال که هیچ وقت آروم نمیگیرن. و بدون پلک زدن به تلفنی خیره بشی که هیچ وقت زنگ نمیخوره. این بخشی از بازی عشقه. نمیتونی برنده باشی اگر بازی نکنی. چیزی که موفقیت شما رو تأمین میکنه این نیست که از چه چیزی میخوای لذت ببری. سوال مرتبط‌تر اینه که چه دردی رو میخوای تحمل کنی. مسیر شادکامی پر از چاله چوله های گوه و پر از شرمساریه. مجبوری یه چیزی رو انتخاب کنی، نمیتونی یک زندگی بی درد داشته باشی. همیشه که نمیشه گل و بلبل باشه. لذت سوال آسونیه و یه جورایی جواب هممون شبیه به همدیگه است. سوال جالبتر همونیه که از درد حرف میزنه. اون چه دردیه که میخوای تحمل کنی؟ این همون سوال سخت تعیین کننده است. همون سوالی که تو رو به جایی میرسونه. همون سوالی که میتونه دیدگاهی رو عوض کنه و حتی زندگی رو. همون چیزی که من رو و تو رو میکنه. همون چیزیه که ما رو تعریف میکنه و ما رو از هم جدا میکنه و در نهایت ما رو به همدلی میرسونه. تقریبا در طول کل دوران نوجوانی و جوانی هم در مورد این که یک موزیسین، دقیق تر بگم یک ستاره راک، بیشتر رویا پردازی میکردم. هر موزیک خفن راک میشنیدم چشمهام رو میبستم و خودم رو باهاش روی صحنه تصور میکردم که گیتاریستشم منم و تماشاچی ها مات و مبهوت هنر سرپنجه های من شدن و جیغ و داد میکنن. این فکر و خیال میتونست ساعتها من رو سرخوش نگه داره. برای من سوالی که مطرح بود از جنس چی میشد اگه جلوی کلی تماشاچی پر صدا و صدا بنوازم نبود، بلکه این بود که کی وقتش میرسه. براش کلی برنامه ریخته بودم، کمین کرده بودم و منتظر فرصت مناسب بودم که وقت و انرژی لازم رو براش بذارم و یک گیتاریست خفن بشم و اسم نکنم. اول باید مدرسه رو تموم می کردم، بعد باید کمی پول در می آوردم تا دم و دستگاه لازم رو بخرم. بعدش باید وقت آزاد برای تمرین کردن پیدا می کردم. بعدش باید
با این و اون ارتباط می زدم و بند تشکیل می دادیم که کلنگ پروژه اولم رو می زنم. بعدش هیچ. با وجود اینکه تقریبا نصف عمرم در مورد این قضیه رویا پردازی کرده بودم، ولی هیچ وقت در واقعیت نشد که بشه و خیلی زمان و انرژی از من برد تا بالاخره فهمیدم چرا. چون هیچ وقت واقعا نمیخواستمش. من عاشق نتیجه بودم. نواختن روی صحنه، هلهله آدم ها، اینکه سالون رو بتره کنم و قلبم رو روی موزیک ساخته بودم بپاشم، ولی عاشق مسیر ماجرا نبودم و به همین دلیل توش شکست خوردم. بارها و بارها. لعنتی، حتی به اندازه کافی برای شکست خوردن در این مسیر تلاش نکردم. به سختی میشه اسمش رو تلاش کردن گذاشت. سختی های تمرین هر روزه، سازوکار تشکیل گروه و تمرین کردن باهاش، درد پیدا کردن برنامه ها و فستیوال ها و پیدا کردن آدم هایی که بیان سر اجرامون و به چیزی که میزنیم اهمیت بدن، تارهای پاره پوره، آمپلیفایر معیوب، جابجایی 40 کیلو، دم و دستگاه از خونه به محل تمرین، اون هم بدون ماشین. یک کوه رویا داشتم و 1 کیلومتر تا صعود به قله. ولی خیلی زمان برد تا بالاخره فهمیدم که من خیلی صعود رو دوست نداشتم. فقط خیلی دوست داشتم خودم رو روی قله تصور کنم. رویاهایت متداول فرهنگ امروز احتمالاً به من میگن که خودم باعث شکست خودم شدم، که من جا زدن و یک بازنده هستم، که جنم نداشتم. به خیال رویام شدم و شاید در مقابل فشارهای جامعه وادادم. ولی واقعیت اصلا به اندازه این دریوری ها جالب نیست. واقعیت اینه که من فکر میکردم یه چیزی میخوام، ولی بعداً مشخص شد که نمیخوامش. همین. من پاداش رو میخواستم، نه تلاش رو. نتیجه رو میخواستم، نه فرایند رو. مقصود رو میخواستم، نه مسیر رو. عاشق مبارزه نبودم، فقط عاشق پیروزی بودم. ولی زندگی واقعی که اینجوری جواب نمیده. چیزهایی که براشون تقلا میکنی تو رو تعریف میکنن. آدمهایی که از عرق ریختنهای باشگاه لذت میبرن، اونهایی هستن که مسابقات سگانه شرکت میکنن و ماهیچه های تراشیده‌ای دارن و میتونن یک خونه کوچک رو با هالتر بلند کنند. کسانی که از ساعت کاری های فراوان در طول هفته و سیاست بازی های نردبان سازمانی لذت میبرند میتونن تا بالاش برن. آدم هایی که از استرس ها و تزلزل سبک زندگی فقیرانه آرتیست لذت میبرن کسانی هستن که میتونن اون رو زندگی کنن و توش دوام بیارن. این قضیه ربطی به قدرت اراده یا شجاعت نداره. نمیخوام نصیحتتون کنم که نابرده رنج گنج میسر نمیشود و این حرفها این ساده ترین و بنیادی ترین عنصر زندگی ماست. پیکارهای ما تعیین کننده موفقیت های ما هستند. مشکلات ما نه تنها خالق شادکامی های ما هستند، بلکه مشکلاتی یک ذره بهتر و یه جورایی سطح بالاتر رو برامون به ارمغان میارن. همینطور که میبینید این یک مارپیچ صعودی بی انتهاست و اگر فکر میکنی هر جایی که دلت خواست میتونی توقف کنی و بی خیال صعود بشی، اون وقت فکر کنم یک نکته مهم رو نگرفتی، چون لذت کل ماجرا در خود صعوده. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر
سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.